see that? You see what they look like? Yeah. اختلالات خوردن طیفی از اختلالات روانپزشکی هستند که با الگوهای رفتاری مثل محدود کردن مصرف غذا، پرخوری یا مصرف زیاد غذا و پاکسازی و حذف کالری ها از طریق استفراغ، ملین ها، ورزش بیش از حد و سایر چیزهایی که مضر هستند. اختلال خوردن میتونه شامل یک یا ترکیبی از این رفتارها باشه. برای مثال افراد مبتلا به بی‌اشتهایی عصبی یا آنورکسیا نروسا معمولا مقدار غذاشون رو محدود میکنن، در حالی که افرادی که دچار پرخوری عصبی یا بولیمیا نروسا هستن مدام پرخوری میکنن و بعد اون غذایی که مصرف کردن رو پاکسازی میکنن. این رفتارها تعیین کننده اینن که آیا فرد دچار اختلالات خوردن هست یا نه. و نمیشه با توجه به وزن افراد حد زد و تشخیص داد. این افرادی که از نظر پزشکی در رده افرادی قرار میگیرن که وزن سالم و نرمالی دارن هم دچار اختلال خوردن باشن و این اختلال از جمله اختلالاتی که در طولانی مدت به سلامت بدن ضرر میرسونه و میتونه باعث پوکی استخوان، کمخونی، آسیب‌های قلبی و آسیب‌های کلیوی بشه. علت و هسته اصلی اختلالات خوردن روانه، پس برای درمان باید بیشتر به این بخش توجه کرد. طبق گفته روانشناس ها این اختلال شامل اختلال در ادراک شخصی این افراد از خودشونه. اکثر افرادی که دچار اختلالات خوردن میشن به شدت از خودشون انتقاد میکنن و مدام نقص هاشون رو به خودشون یادآوری میکنن. این افراد ممکنه از غذا خوردن برای به دست آوردن کنترل توی هرج و مرج های درونیشون استفاده کنن. برای این اختلال یک دلیل واحد و مشخص وجود نداره، بلکه ترکیبی از دلایل ژنتیکی و محیطی هستن که باعث ایجادش میشن و بعضی از اوقات سایر بیماری های روانی مثل افسردگی و اضطراب میتونن باعث ایجاد اختلالات خوردن بشن. عوامل اجتماعی هم توی ایجادش اثر دارن، مثل مورد زورگویی واقع شدن، همسان‌سازی‌های نژادی قومیتی و شبکه‌های اجتماعی. در مورد این اختلال یک تصور غلط وجود داره که فقط زن‌ها دچارش میشن، اما در واقع اینطور نیست. افراد نوجوان بیشتر در معرض ابتلا بهش هستن و این اختلال عمیقاً روی رشد هویت و عزت نفس افراد تأثیر گذاره. برای این اختلال درمان‌های مؤثری وجود داره و خیلی از افراد وقتی تحت درمان قرار می‌گیرن بهبودی کامل پیدا می‌کنن و درمان هر چه زودتر شروع بشه شانس موفقیت بیشتری داره. اما طبق آمار متأسفانه کمتر از نصف افراد مبتلا به دنبال درمانش میرن. به دلیل اثرات پیچیده‌ای که اختلالات خوردن روی بدن و ذهن می‌گذاره، درمان معمولاً شامل ترکیبی از مشاوره، نظارت تغذیه‌ای، روان درمانی و در برخی موارد داروها میشه. از اونجایی که ممکنه همه بیمارا به این درمان‌ها پاسخ ندن، محققا در حال بررسی درمان‌های خارج از روان درمانی هستن، مثل تحریک مغناطیسی ترانسکرانیال. درمان مناسب میتونه احتمال مرگ ناشی از یک اختلال خوردن شدید رو کاهش بده. اختلالات خوردن میتونن باعث ایجاد حس ناتوانی عمیق در افراد بشن، اما آموزش افراد، خانواده‌ها و جامعه به درمان سریع و بهبود حال فرد کمک میکنه. به طور کلی اختلالات خوردن توی 6 دسته قرار میگیرن. اولیش محدود کردن و پس زدن غذا که افراد مبتلا به این اختلال خوردن به دلیل عدم علاقه به غذا و دوست نداشتن بسیاری از غذاها و بوهای غذاها کم غذا میخورن و در نتیجه وزنشون کمتر و کمتر میشه. دسته دوم آنورکسیا نروسا یا بی‌اشتهایی عصبی هستش. وقتی میگیم اختلال خوردن معمولا همه یاد این دسته میفتن. افراد مبتلا به بی‌اشتهایی عصبی وسواس زیادی برای کامل شدن و ایدئال شدن تصویر بدنی خودشون دارن. اونا دوست دارن با محدود کردن میزان کالری مصرفی به فرم بدنی ایدئالشون برسن، حتی اگه دچار کمبود وزن شن. برای این افراد مهم نیست که چقدر وزن کم کردن، اونا همچنان از افزایش وزن میترسن. دسته سوم پرخوری عصبی یا بولیمیا نروسا. افراد مبتلا به این نوع از اختلال خوردن مقدار زیادی غذا مصرف میکنن و بعد کالری های مصرفی رو پاکسازی میکنن و این پاکسازی بهشون احساس آرامش میده و مثل چیزی که توی بی‌اشتهایی عصبی هم اتفاق میفته باعث میشه حس کنن روی بدنشون کنترل دارن. تشخیص افراد مبتلا به پرخوری عصبی برای دیگران ممکنه سخت باشه، چون این افراد میتونن وزن طبیعی بدنشون رو حفظ کنن.
دسته چهارم اختلال پرخوری. این افراد در طول روز مقدار زیادی غذا مصرف میکنن و اونا اغلب از کالری مورد نیاز روزانه فراتر میرن و معمولا اضافه وزن دارن. افراد مبتلا به پرخوری از خودشون خجالت میکشن و روی بدنشون کنترل ندارن. اگر این افراد دنبال درمان درست نباشن، این پرخوری برای سلامت قلبشون مضره و ممکنه باعث ایجاد دیابت هم بشه. دسته پنجم پیکا. پیکا یا پایکا یک اختلال خوردنه که در اون فرد چیزهای غیر خوراکی مصرف میکنه، مثل سنگ، کاغذ، مو. اگرچه علتش ناشناخته است، اما محققا حدس میزنن که میتونه تحت تاثیر عواملی مثل استرس، اختلالات رشدی و وضعیت اقتصادی اجتماعی پایین باشه و پیکا خطر عفونت و مسمومیت داره. دسته ششم اختلال خوردن مرتبط با خواب. این نوع اختلال خوردن زمانی رخ میده که افراد ناآگاهانه توی خواب غذا میخورن و این خوردن خارج از کنترلشونه و این افراد روز بعد چیزی رو به یاد نمیارن. به گزارش Healthy Place، برخی افراد از خوردن ترکیبات عجیب غذایی خبر دادن، مثلا ترکیب هات داگ و کری بادون زمینی. این اختلال 1-3% از افراد جمعیت رو تحت تاثیر قرار میده. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. لطفا اگر این ویدیو رو دوست داشتی لایک کن و برای دوستات هم بفرست و اگر کانال رو سابسکرایب نکردی لطفا سابسکرایب کن و یه سری هم به کانال بزن. فعلا